میخوایم با موی مصنوعی این مو رو تبدیل کنیم به این موی صورتی آدامسی خوشگل. اول از همه 2 بسته موی 2 سرباز یا سردوختی که آمبره باشه رو هر رنگی دوست داشتی انتخاب میکنی. دمای بابلیس و اتومو پایین ترین دما باشه. حالا دسته های کوچیک برمیداری، به اندازه 20 سانت ازشون کات میکنی. یکم کمتر هم باشه هم بهتره اتفاقا اگه میخوای موها رو کوتاه استایل بکنی. حالا دسته رو کوچیک‌تر کردم، با یه تافت سبک از نزدیک قسمت بالایی که کات کرده بودم یک دست رو با تافت خیس میکنم و بعد پرس میکنم. حالا با استفاده از اتومو یه نیم دایره بهش میدم، یعنی یه تاب کوچیک بهش میدم تا فرم بالاش یه قوس کمی بگیره، اینجوری بهتر روی مو میخوابه. بعد از اون دنباله مو رو شونه میکشم، اون تافت سبکه رو از دور این بار اسپری میکنم، اونقدر شونه میکشم تا اثرش روی مو از بین بره، مو خشک بشه. حالا انتهای مو رو میبرم توی بابلیس و همینجوری مو رو دور بابلیس تاب میدم بدون اینکه بخوام به چپ یا راست حرکتش بدم. دستم رو روش نگه میدارم تا زمانی که سطح مو داغ بشه. وقتی که داغ شد که سریع این اتفاق میفته، از توی لوله بابلیس درش میاریم. اجازه میدیم که همینجوری خنک بشه. الان یه نمونه خنک شدهشون رو ببینید چه جوریه. کاملا فر میشه در نهایت. حالا برای قسمت‌های روی کار من از قسمت‌های آمبرش کوتاه میکنم. قسمت آمبرش رو سعی کنید یه کمی کوتاه‌تر از قسمت‌های زیری انتخاب بکنید، یعنی مثلا 15 سانتی کوتاهش بکنید. ممکنه حین کار بخوایم کوتاه‌ترش هم بکنیم. برای قسمت‌های رویی من از اون قسمت آمبره برای قسمت بالا استفاده می‌کنم، یعنی قسمت آمبره بالا رو پرس می‌کنم، با اتوی نیم دایره طورش می‌کنم و بعد ادامه کارم رو بعد از تافت زدن دور لوله بابلیس تاب میدم و اجازه میدم که خنک بشه. این دسته ها دسته‌ای هستن که قسمت‌های روی رو باهاشون کار میکنید و 2 بسته کامل باید تهیه کنید. حالا 4 انگشت بالای گوش مدلمون رو جدا میکنیم. قسمت جلوی سرش هم بین 3 تا 4 انگشت باشه کافیه. اونا رو میذاریم کنار. ما این قسمت پشت رو باید کاملا بافت بزنیم. یه بافت کف سری که اتفاقا لازمه که شل باشه، اصلا برامون مهم نیست که بافت سفتی باشه. من اینجا طریقه بافتنش هم براتون گرفتم که اگر بلد نیستیم ببینین. یه بافت به زیر میزنم و دسته دسته بهش موها رو اضافه میکنم تا انتها همینطوری میبافم و انتهای کارم رو با یه کش 40 گیس میبندم که دیگه در نره. این قسمت پایینی مو چه بلند باشه چه کوتاه فرق نمیکنه، کامل میبافمش و این مدل رو بچه‌ها برای هر قد مویی میتونین اجرا بکنین. حتی کسی که موهاش خیلی بلند هم باشه بازم میتونین این کار رو انجام بدین. اگر احیانا موهای مشتریتون مشکی نبود و موی آمبره هم نتونستین تهیه بکنید، همون موی طبیعی رو بگیرین، از کانسیلرهای اورال میتونین استفاده بکنید و ریشه‌ش رو بعد از نصب تیره کنید، یعنی به رنگ ریشه شخص در بیارید. حالا بچه‌ها هر چیزی که از دنباله موهاش مونده بود و به درد ما نمیخوره رو میبریم بالا و با گیره فیکسشون میکنیم. بازم میگم هر قد موی بود فرق نمیکنه، همین کار رو تا انتها انجام میدیم. هر چی بوده جمع میکنیم بالا و با گیره های کوچیک فیکس میکنیم. بافتمون هم بچه‌ها خیلی سفت نمیزنیم که مشتری توی این مراحل دردش نگیره، چون خیلی سنجاق میخوره سرش. حالا از موهایی که ساده بودن، تک رنگ بودن شروع میکنیم به نصب کردن و این نصبتون رو از پشت گوش انجام بدین، یعنی قشنگ کنار گوشش قرار بگیره. توی آینه هم از جلو چک بکنید جوری باشه که از روبرو ببینیدش. میتونید تو همون مرحله یه کوچولو هم بازش کنید. برای اینکه باز نشه از نزدیک بهش تافت هارد هم بزنین. تافت کاسپی هم بود زدم. لایه اول با کرم مو یه بار روی مو بکشین که این وزا و خورده ها و اون موهایی که بالاخره در اومدن از بین برن، بیفتن پایین، بعد نصب کنید. لازم هم نیست همه رو به یه جهت نصب کنید، یکی به چپ یکی به راست و کلا قاطی پاتی کارتون رو حجیم‌تر و پفی‌تر میکنه و به نظر من خوشگل‌تر میشه. شروع میکنیم همینجوری دونه دونه موها رو با یه سنجاق نصب میکنیم. زدن اون تافت روی قسمت بالایی و سنجاق هم یادتون نره بچه‌ها، خیلی باز به دوام کارتون توی این مراحل کمک میکنه. تقریبا میتونم بگم تمام دسته هایی که تک رنگ بودن برای قسمت پشت استفاده میشن. این قسمت شما بین 2 تا 3 لایه این موها رو میتونین کار بکنید.
اگر از چیزی که من دارم بهتون یاد میدم کار پرتری مد نظرتون بود، راه اول اینه که دستهاتون رو کوتاه‌تر بکنید. یعنی اینکه به جای اینکه اون دسته‌ای که آمبر انتخاب کرده بودین رو 2 قسمت بکنید، توی 3 قسمت تقسیمش کنید و فر کنید، یا اینکه از 3 بسته مو استفاده کنید. پشت سر رو همینجوری پر میکنیم تا کف سرش هم دیده نشه و حالا میریم سراغ اصل مطلب و کار سخته. شروع میکنیم لایه لایه اون تیکه‌ای که برای صدفی انتخاب کرده بودیم رو پودر میزنیم، پوش میدیم تا حسابی پف کنه و حجم خوبی رو داشته باشه، چون ما با موی مصنوعی نمیتونیم حجم بهش بدیم اینجا. بعد یه بیس خوب داشته باشیم. این بیس یه نکته قشنگ داره که من عاشق این تیکم و نکته خیلی باحالیه و به خاطر این نکته است که میگم با هر قد موی میتونی اجراش کنی. بچه‌ها با اتو هم من یه کوچولو بهش حالت دادم و از طرفی من اصلا موهای مشتریمو براشینگ نکردم و شما هم نکنید، چون واقعا نیازی ندارین. یعنی فقط به همین چند سانت اول ریشه احتیاج دارین که دیده بشه، بقیهش کلا میره زیر، نمیخواد براشینگ کنید. با اتو فقط من قسمت روی رو تمیزش کردم، یکم گرد کردم و حتما باید موهای خود شخص رو با اسپری هارد فیکس کنید. پرش نداشته باشه، وز نداشته باشه، چون بعداً اذیت میشید. حالا تیکه تیکه ببین، موها رو رول کنید، بپیچید، ببرید داخل و جمعش میکنیم روی اون تیکه‌ای که سنجاقامون معلوم بود. یعنی کل موی مشتریمون جمع میشه و اصلا استفاده‌ای نداره. یکم بازش کنین که یک دست بشه. تیکه تیکه دور انگشتتون بپیچین، ببریدش بالا روی اون سنجاقایی که گذاشته بودین، با گیره فیکسش بکنید. حتی میتونید خوابیده ترش هم بکنید اگه دوست نداشتین پف کنه، ولی خب این مدل‌ها پفیشون بامزه تره. همشو جمع میکنم، دوباره اسپری هاردم و میزنم، دست میکشم تمیز شه. حالا نکته اینجاست، این آمبرا رو شروع میکنم با قیچی یه کمی خورد میکنم تا سطحش یک دست نباشه. حالا همینجوری میام میذارم روی مو. ما این قسمت صدفی رو چند لایه قرار مو اضافه بکنیم. با گیره انباری نگهش میدارم، یکم با گیره شروع میکنم پهن کردنش سبک بشه، بعد شونش میکنم به سمت بالا. میبینین به سمت بالا شونه میشه تا موها روی موهای زیری دونه دونه قرار بگیرن. تا جایی ممکنم بازش کنید و هر چقدر اینو بازتر بکنید خیلی طبیعی تر میشه. حالا با تافت هارد اسلیک یا هر تافت هاردی که خیس نباشه مرحله تافت میزنم، شونه میکشم، مرتبش میکنم، دست میکشم. برای خوش شدنش از این فنای کوچولو که میتونید از کتاب فروشی ها بخرین یا از پلاسکوها، با اون فنا شروع میکنم به خوش کردنش. اگرم فن نداشتین بچه فوت کنید دیگه، فقط یکم سخته چون فوت کردن زیادی میخواد این مراحل. لایه لایه و دونه دونه موها رو نوکشو یه کمی خالی میکنم، نامرتب میذارم کنار هم و دقت کنید بچه لازم نیست زیرش رو تافت بزنید. شما وقتی موها رو مدام باهاش این کار رو میکنید و چندین بار تافت میزنید، دست میکشید و با استفاده از فن یا فوت کردن خشکش میکنید، موها کاملا میچسبن. البته که دائمی نیست این قضیه و بعداً با کشش مشتری میتونه موها رو در بیاره، ولی اگر که قرار نباشه موهاشو کسی بکشه دوام فوق العاده خوبی داره. مرحله این کار رو انجام میدیم و بچه‌ها دقت کنید با 1 لایه یا 2 لایه کافی نیست. ممکنه لازم باشه این کار رو توی 3 لایه تکرار بکنید تا بتونید اون حد فاصله که افتاده بین قسمت صدفی جمع شده و قسمت پایین رو کاور بکنید. یه ذره زمانی که دارین کار میکنین همش احساس میکنین که دارین مو کم میاری، چون قسمت جلومو مسلما برای ما خیلی مهمه و نگران جلومو هستیم. منم حین این کار یه کمی اومدم بین کار رفتم سراغ جلومو، بعد برگشتم بهش باز دوباره مو اضافه کردم که خیالم راحت‌تر باشه، جلومو کم نمیارم. ولی همون 2 بسته برای اجرای این مدل کافی بود. بچه‌ها هزینه بسته های مو هم چیزی که من گرفتم 2 بسته با هم دیگه حدود 600,000 تومان بود. گرونتر نخرین، چون شنیدم بعضی تو قیمت‌های 2 میلیونی بسته ها رو تهیه کردن. دقت کنین بچه‌ها لایه ها رو هم سعی کنید یکم حالت آجرچینی بچینید که بتونن همپوشانی نسبت به هم دیگه داشته باشن. هر لایه رو هم حتما کاملا جلوشو
دونه دونه کنید، در راستای مو قرارش بدین، همونطوری که خود موها قرار گرفتن. و تا جایی که لازم بود این مراحل رو برای قسمت صدفی ادامه میدیم. بچه‌ها پیشا پیش بهتون میگم که اگر تصمیم گرفتین این مدل رو برای کسی اجرا بکنید، مدل زمانبریه. فر کردن کل اون دسته حدود 2 ساعت 2 ساعت و نیم زمان میبره، چون باید کوچولو کوچولو بشن، نازک نازک بشن و بعد از اون اجراش حدود 3 الی 4 ساعت زمان میبره. بستگی داره که دفعه چندم باشه که دارین این کار رو اجرا میکنید. پس در نتیجه دستمزدی هم که از مشتریتون میگیرید باید 3 یا 4 برابر دستمزد یه شینیو باشه. من صدفی رو تا این مرحله رسوندم. البته بچه‌ها میگم در نهایت یه چند لایه دیگه اضافه کردم، چون احساس کردم یه جاهایی مثل همین قسمت که دارین میبینین نمای اون قسمت صدفی مشخص. چون که من سشوار نکرده بودم یک بار دیگه با اتو یکم به پشت حالت بهش دادم. میتونید با همون اتو موی کرلی اینجا بزنید یا با استفاده از بابلیس موها رو حالت دار بکنید که در راستای همون استایلی باشه که میخوایم اجرا کنیم. ریشه موها رو قشنگ پوش میدم. پوش دادنم هم پف به مو میده، همین که باعث میشه موها بهتر بمونن. یه تافت زدم و با استفاده از بابلیس هم حالت دارش کردم. بهتون میگم بچه‌ها شما میتونید با استفاده از اتو هم حالت دارش بکنید، چون عملا خیلی تو چشم نیست. یه جورایی میره زیر موها قرار میگیره. این سمتی که موهای کمتری هم قرار گرفته. میام از رو بهش تافت میزنم، شونش میکشم به سمت عقب و تافت زدنم رو ادامه میدم. حالا یک دسته مو میام میذارم. بچه‌ها ببینید دقیقاً در راستای خود موهای شخص باید قرار بگیره. همیشه هم از گیره های انباری استفاده بکنید. بعد این قسمت های جلوی ذره بیشتر بعد حوصله به خرج بدیم. قشنگ در راستای مو قرار میدم و بعد با تافت و با استفاده از همون فن کوچولوی خودم موها رو خشک میکنم. دستم میکشین بچه‌ها خیلی خوب موها خشک‌تر میشن. دسته بالا رو هم بعد از اینکه پوش دادم و حالت دادم میکشمش یه کوچولو به سمت عقب. بچه این سمت رو هر جوری دوست دارید میتونید استایل کنید. این یکی از راههای استایل کردنه. تمام این دستایی هم که میذارم قسمت بالای کار رو با قیچی خورد کردم. دقت بکنین از توی گیره انباری من قشنگ مو رو باز میکنم که یه حالت فشرده‌ای به خودش نگرفته باشه. اگه خیلی فشرده باشه بچه‌ها اصلا نمیچسبه موها، باید تار و نازک نازک باشن. قشنگ اومدم جلوی مشتریم، لایه هایی که اومده الکی جلو رو میکشم بره عقب، شونه میکشم به سمت بالا تا کاملا روی تارهای مو قرار بگیره و بعد با دست با شونه کشی کارم رو سر جاش فیکس میکنم. حالا اون گیره انباریمو برمیدارم، موها رو میکشم به سمت عقب. چیزی که دیدم توی آینه این که یک دسته دیگه این قسمت شقیقه هم احتیاج داره. یه دفعه انگار خالی شده بود و دوست داشتم یک تار دیگه بچرخه به سمت جلو بیاد و این سمت رو پفی تر بکنه. واسه همین یک دسته دیگه قرار دادم. بعد آروم آروم با دست دارم میکشمشون. اگه دقت کنین به سمت عقب که از اون قسمت رویش موهای مشتری و مدلم بیرون نزنه. بعد که هماهنگ شد دوباره شروع میکنم به شونه کردن و دوباره فیکس میکنم کارمو. حالا یکی از اون لایه‌های جلویی احساس کردم بلنده، یک کوچولو کوتاش کردم که بامزه تر بمونه و بعد شروع میکنم روی گوش مشتریم استایلش میکنم تا فرمش خوشگل تر بشه. دنباله های موی خود مشتری رو هم میتونید بپیچین، مثل اون قسمت صدفی بود جمعش بکنید، هم که میتونید نگهش دارین و لابلای موها قاطی بکنید که یه حالت طبیعی تری هم بگیره. این قسمت های اطراف شقیقه مثل سمت قبل هستش، با این تفاوت که ما تو اون مدل مو رو پف دادیم به سمت عقب، ولی تو این مدل میخوایم به سمت صورت بیاد. شما میتونید این کاری که من دارم برای این سمت انجام میدم و برای سمت دیگه هم انجام بدین، هر دوتاش امکان پذیره.
این قسمت رو بچه‌ها من با اتو حالت دار کردم چون میره بین موها، خیلی اهمیتی نداره. حالا توی لایه‌های پایینی راحت ترین کار اینه که با سنجاق موها رو فیکس بکنم که چون دیده نمیشن. 2 لایه از اون قسمتایی که پوش دادم با سنجاق مو وصل میکنم. اون قسمت بالای بالا اینجا برای ما مهمه. یک کوچولو هم با دست لایه رو باز میکنم. البته در نهایت باید چیدمان بهتری رو براش اجرا کنیم. و لایه بعدی حتما این لایه رو از رو تمیز میکنیم، بازش میکنیم، فرم دلخواه رو بهش میدیم. بعد یک دسته موی دیگه روی کار قرار میدم مثل لایه های صدفی و لایه های سمت مقابل. این لایه هم باید با استفاده از تافت و فن خشک بشه. کامل روی مو قرارش میدم، میکشمش. این قسمت اگر که شما بخواید پف بیشتری هم بدین به شما این امکان رو میده، یعنی اگر بخواید پوش بیشتری توی ریشه این قسمت هم داشته باشین میتونه به شما این امکان رو بده که با یه فرم پفی تر موها رو بتونین مچ کنید. تافت میزنم و همزمان با فن کار رو خشک میکنم. حالا اون قسمت مربعی سر رو اول بهش تافت میزنم کامل تمیز بشه. حالا چون حجم زیاد رو دستش میکنم با استفاده از بابلیس فر میکنم. انتهای مو بره به سمت قسمت انتهایی بابلیس تا جلو موی خوشگل تری هم داشته باشیم. هر 2 لایه رو به همین صورت فر میکنیم. حالا لایه پوش میدم، پودر میزنم تا پف خوشگلی هم داشته باشیم. شونه میکشم به سمت بالا، بعد میکشمش به سمت پایین و به سمت صورت مشتری و یه هولم به سمت مقابل میدم که پفش خوشگل تر بشه. هر چقدر دوست داشتین حجم بدین. من با توجه به سلیقه خود مدلم در این حد حجم رو ایجاد کردم. حالا یک دسته میذاریم قسمت انتهایی، همون تکنیک دوباره اجرا میشه و کار توی قسمت پشتی تمیز میشه. یک دسته دیگه میذارم روی قسمت رویی که روی سطح کار من، جلوی کار من مرتب بشه. بازش میکنم و دوباره با حوصله کار رو قرار میدم. خیلی حوصله میخواد بچه ها، این مدل خیلی حوصله میخواد، اصلا کار سرسری نیست اصلا. بعد دنباله کارم رو شونه میزنم و میارمش روی همون حالتی که ایجاد کرده بودم، روی همون جلو مویی که درست کرده بودم قرارش میدم. با هم موها رو به سمت جلو هم میکشم تا یه فرم قشنگتری توی صورت مشتریم هم داشته باشه. ریشش رو هم میتونم دوباره با کشش به سمت بالا پف بیشتری بهش بدم. حالا از داخل وقتی نگاه میکنیم این لایه مشکی، یک دسته نازک و کوتاه در نظر بگیرین. هر دوی موضوع مهمه. میذارم قسمت داخل با یه گیره انباری نگهش میدارم و بعد با استفاده از تافت همون مراحل قبلی رو برای فیکسش تکرار میکنم. اینجوری وقتی از کنار هم کسی مشتری شما رو میبینه باز هم همون رنگ صورتی رو مشاهده میکنه. حالا از پایین بچه اگر خواستید میتونید اون موهای مشکی رو جمع کنید، رول کنید ببرید بالا. اگر که دوست داشتین میتونید توی کارتون یه حالت لایت باقی بمونه. این بستگی به سلیقه خودتون داره. دونه دونه لایه هامو شونه میکشم و میکشم به سمت صورت تا فرم پفی و خوشگلی کنار صورت مشتریم هم بگیره. توی آینم حتما چک بکنید. لایه آخر کوتاه‌تر هستش، دیزاینش راحت‌تره. من یه پیچ به سمت پشت بهش دادم، احساس کردم که یه فرم قشنگتری میتونه کنار جلو موی مشتریم قرار بگیره، یه پف خوبی میده و دوستش داشتم این حالت پفشو. در نهایت کارم رو با استفاده از تافت هاردم فیکس میکنم و اینم میشه یه تغییر رنگ بامزه و خوشگل و یه شینیون فانتزی برای مشتریمون. بچه سوالی داشتین کامنت کنید و لایک و سابسکرایب یادتون نره. خدافظ.